سلام رفقا، به کانال آتار استودیو خوش اومدین. توی این ویدیو میخوام راجع به انواع دیالکتریک ها صحبت بکنم، خواصشون، فرق کور و پریپرک و اینکه توی چه مدارهایی بهتر از چه نوع دیالکتریکی استفاده بکنیم. وظایف دیالکتریک ها جداسازی لایه های مسی هستش که روی همدیگه قرار میگیرن و در نهایت PCB ما رو شکل میدن. وظیفه دوم انسجام مکانیکیه که بهمون یک PCB میده با یک شکل خاص که ما میتونیم این رو به هر قسمتی از مدارمون که میخوایم متصل بکنیم. وظیفه بعدی که خیلی هم مهمه وظیفه فیلتر سیگنال یا دادن ویژگی های خاصی به سیگنالمون هستش. سرعت حرکت سیگنالمون هم توی مدار بستگی به دیالکتریکمون داره. مقدار سرعت سیگنال برابر است با سرعت نور تقسیم بر رادیکال مقدار دیالکتریک، یعنی مقدار دیالکتریکمون اگر 4 باشه رادیکال 4 میشه 2 و سرعت سیگنالمون میشه سرعت نور تقسیم بر 2. مقدار دیالکتریک زیاد یا کم بودنش مهم هستش یا نه بستگی به طراحی مدار داره. هرچی این مقدار پایین تر باشه خاصیت خازنی مدارمون پایین تر میاد و ما میتونیم سیگنال های با فرکانس های بسیار بالاتری رو انتقال بدیم. مقدار بعدی مقدار DF هستش که مقدار تضعیف. هرچی این مقدار کمتر باشه ما میتونیم سیگنالمون رو مسافت های بیشتری توی بردمون انتقال بدیم. ویژگی بعدی دمای قابل تحمل TG هستش که توی FR4 مثلا میگه 170 درجه سانتیگراد. دماییه که توی اون دما دیالکتریک سختی خودش رو یک کمی از دست میده و کمی نرمتر میشه. این به این معنی نیست که در طول لحیم کاری و در مدت خیلی کم این باعث اشکال و ایرادی در مدارمون بشه، ولی در زمانهای طولانی مهمه که بردمون تیجی بالاتری داشته باشه. مقدار TD یا دمای تجزیه دمایی هستش که توی اون دما دیالکتریک خاصیت خودش رو از دست میده و دیگه قابل استفاده نیست. ضریب انبساط حرارتی یا CTE هم هرچی به مقدار اون مس یا آلیاژ مس یا هر ماده‌ای که به عنوان رسانا استفاده شده هرچی به اون نزدیک در باشه بهتره. خواص دیگه مثل خاصیت جذب رطوبت و مقاومت در برابر اشتعال که دیگه الان اکثر PCB ها این خواص رو دارا هستن. در مورد فرق پریپرک و کور دیالکتریکی هستش که از قبل تو کارخونه آماده شده. به یک طرف یا دو طرفش رسانا یا همون ما اینجا مس میگیم مسمون از قبل بهش چسبیده، یعنی دو طرف مس داره یا یه طرفش مس داره. پریپرک ولی اینجوری نیست، نرمتره و یک مرحله پختش انجام شده و باعث چسبندگی لایه های مختلف میشه. اینجا اگر دقت بکنید من یک کوری استفاده کردم که به دو طرفش مسی با ضخامت حالا اینجا میل هست، من میل رو به میلیمتر تغییر میدم، 35 میکرون هر دو طرفش مس با ضخامت 35 میکرون داره و با استفاده از پریپرک 2 تا لایه مس دیگه بهش اضافه کردم و این شده 4 لایه. به اینا میگن فویل که از طریق پریپرک به مس دیگه ای متصل میشه. اینا بعد از اینکه رو هم دیگه قرار میگیره تحت فشار و دما به انسجام خودش میرسه.
مقادیر کور و پیپرک که اینجا نوشتیم اینا رو از شرکت سازنده میتونید بگیرید. اینا مقادیر استانداردی داره ولی قابل تغییر هم هست. اگر از مقادیر استاندارد استفاده بکنید هزینه ساختش کمتر میشه. این مثلا این مقادیری که من نوشتم برای FR4 هستش و برای یکی از شرکت‌های سازنده چینی هستش. برای مثلا راجرز مقادیر متفاوتی هم داره. میخوام در مورد خاصیت فیلتری دی‌الکتریک یک مثال بزنم. یه نوری که وارد منشور میشه چون سرعت‌های مختلفی داره تو فرکانس‌های مختلف، رنگ‌ها از همدیگه جدا میشن و ما اینو میتونیم ببینیم. همین خاصیت توی سیگنال‌های الکتریکی هم وجود دارن، با این تفاوت که چون توی یک سیم حرکت میکنن با زمانهای مختلفی به یه نقطه میرسن و این باعث اعوجاج و خرابی سیگنال میشه. همین خرابی سیگنال توی فرکانس های بالا باعث میشه که آی دیاگرام ما کوچیک و کوچکتر بشه و قدرت تشخیص 0 و 1 مون پایین بیاد. خب حالا میخوام در مورد این که توی چه مدارهایی از چه دی‌الکتریکایی استفاده بکنیم صحبت بکنم. من چند دی‌الکتریک خاص رو انتخاب کردم برای مدارهای مختلف که معرفی بکنم. برای FR4 بهتره که فرکانس های زیر 200 مگاهرتز با طراحی خوب، اگر بقیه شرایط طراحی فرکانس بالا رو رعایت بکنید میتونید طراحی خوبی داشته باشید. البته اینا مسافت ها نباید خیلی زیاد باشه، به اینا هم باید دقت بکنید که مقدار تضعیف هم چقدر میتونه باشه. سیگنالتون در نهایت با یه تضعیفی هم به نقطه انتهایی میرسه. دمای کارتون مهمه که چقدر تغییر میکنه. اینکه شما مقدار ثابتی که در نظر گرفتید برای ثابت دی‌الکتریکی که در نظر گرفتید با دمای محیط کارتون یکی هست یا نه، امپدانستون تغییر میکنه یا نه، چقدر تغییر میکنه، اینا خیلی مهمه که در نظر بگیرید. برای همین نهایت تا مثلا رم های DDR2 DDR و DDR2 رو میتونید باهاش طراحی بکنید، چون معمولا اینا رو خیلی نزدیک چیپ قرار میدن و اگر درست ترمینیشن های خوبی انجام بدید و بردتون هم ضخامت زیادی نداشته باشه میتونید یه طراحی خوبی داشته باشید. ولی برای DDR3 و DDR4 من از دی‌الکتریک هایی که میتونم معرفی بکنم ایزولا FR 408 ایزولا آی اسپیده که میتونن تا فرکانس 5 گیگاهرتز فکر میکنم اگر بازم طراحیتون خوب باشه میتونن ساپورت بکنن. چرا میگم طراحی خوب؟ برای اینکه علاوه بر اینکه شما از متریال خوبی استفاده میکنید باید قوانین دیگه طراحی فرکانس بالا رو هم رعایت بکنید. مثلا تطبیق امپدانس خوبی باید داشته باشید، ترمینیشن ها رو باید رعایت بکنید، استاپ ها رو باید دقت بکنید، رفرنس ها، لایه های رفرنس رو باید دقت بکنید. اینا چیزایی هستن که ما توی این سری برنامه ها میخوایم راجبش صحبت بکنیم. حالا برای طراحی مدارهایی که سرعت بالاتری دارن از چه متریالی استفاده بکنیم؟ مثلا برای اترنت های گیگابیت، مثلا 100 گیگابیت ها یا ویدیوهای رو دیتا، اونایی که فشرده سازی نمی کنن، 12 گیگابیت پر سکند 24 گیگابیت پر سکند دیتا میدن. برای اینا چیکار بکنیم؟ برای اینا میتونیم از دی‌الکتریک های خاصی مثل راجرز استفاده بکنیم. راجرز ها هم انواع مختلفی دارن که معروف ترینشون
4350B یا 4003 هستش که میتونید توی این فرکانس ها از این متریال استفاده بکنید. اینا مهمترین مواردی بودن که در مورد دی‌الکتریک ها و انتخابشون توی طراحی‌های فرکانس بالا باهاتون به اشتراک گذاشتم. امیدوارم که توی طراحیاتون ازش استفاده بکنید و به دردتون بخوره. اگر از ویدیو خوشتون اومد خوشحال میشم لایک بکنید و اگر دوست داشتید ویدیوهای دیگه من ببینید سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو بزنید تا به محض آپلود ویدیوی جدید ازش مطلع بشید. تا دیدار بعد، خدا نگهدارتون باشه.